الرحمن الرحیم. همونطور که دیروز در بحث شهادت گفتم، کاری را که امروز صورت گرفته است و نبردی که امروز روی داده است، اگر از متن تاریخ بشری جدا کنیم و اگر از متن یک عشق و ایمان و عقیده ببریم و به صورت یک حادثه مجرد، یک درگیری در یک گوشه از زمین و در یک لحظه از زمان تلقی کنیم، کاری را که حسین در تاریخ انجام داد از روح و معنی انداخته ایم. همونطور که خود پیشوایان بزرگ مذهب ما به لحنها و تعبیرهای گوناگون تکرار کردند و آموختند که نبردی که حسین آغاز کرد و در کنار فرات به پایان برد، نه نخستین نبرد است در تاریخ بشری و نه آخرین نبرد. یکی از صحنه‌های جنگی است که تا انسان اونچنان که اکنون هست و تا زمان اونچنان که اکنون حاکم است بوده است و هست و خواهد بود، بوده است و هست و خواهد بود. هر روز عاشورا و هر گوشه از زمین کربلا و هر ماه در هر سال و در هر قرن محرم. این سخن امام صادق است در ارزیابی حادثه‌ای که در کربلا روی داد، که حادثه نبود، موجی از یک رودخانه عظیم تاریخ بود که از آغاز تاریخ بشری بر عمق زمان جاری است تا اونجا که ستم هست این جریان پیوسته هست. و این پرچم سرخی است که در طول تاریخ نسل به نسل و قرن به قرن در همه سرزمین ها دست به دست میان انسانهای مسئول و وارث تاریخ می‌گردد. و حسین فرمانده یکی از صحنه‌های پرشکوه این جنگ بزرگ بشری است. و او نشان داده است که در لحظه خود و در زمان خیش مسئولیتی را که بر دوش هر انسان آگاهی هست به بهترین شکلی که در قدرت بشری است انجام داده و به انجام برده است. و این است که داستان حسین یک حادثه تاریخی نیست، یک شهادت و یک نمونه و یک گواهی و یک سرمشق زنده و جاوید برای همیشه است که شهید یعنی انسانی که حضور دارد
هم در پیشگاه خداوند، هم در همه نسل‌ها و همه عصرها حضور دارد و حضورش را و حیاتش را کسانی حس می کنند که در قرن خودشان حضور دارند و حیات دارند. برخلاف قربانیان پلید مرگهای سیاه که وقتی هم که زنده هستند حضور ندارند. سال گذشته در شب عاشورا در یک لحظه حساس و شب حساسی که گرفتار بودم و نمیدونستم چه باید بکنم برای تسکین خودم و برای اینکه اون چرا باید بشنوم، ولی در وضعی هستم که نمیتوانم شنید خودم با خودم بگویم. نوشتم و نشستم و چیزی نوشتم. و صبح که به پایان بردم احساس کردم که همه عقده ها و عقیده هام را در یک نوشته ریختم و خلاص شدم که اساساً داستان حسین داستانی است که هم همه عقیده ها و هم همه عقده ها درش شکوفا شده. این است یک نوشته‌ای چون خطاب به خود منه و یک با خود زمزمه کردن همه دردها و رنجها و چون به داستانی می اندیشیدم که همونطور که خرسند عزیزمان گفت آخرین دادگاه در زمان خودش به عنوان شهادتی بر همه مظلومیت قرنهای بشری بوده است. خود به خود همه قرنهای بشریت در این لحظه در ذهنم تداعی شد و خود به خود از اون صحنه و همه صحنه‌هایی که بر روی زمین و در طول زمان میان سیاهی و نور، پلیدی و پاکی، انسان بودن و دشخیم بودن درگیر بوده است، ذهنم رفت و ناگهان احساس کردم که همه تاریخ بشری مبعوث شده، همه ناگهان برشوریدند و هر کس ظالم و مظلوم، قاتل و مقتول، همه شهیدان و همه جلادان تاریخ ناگهان یک جا در این سال و در این روز و شب همه دوباره در یک محشر جدید بعثتی کردند و از قبرستان خاموش زمان کالبد پوسیدشون گویی جان گرفته و در دو صف در کنار فرات روی هم ایستاده، دو صفی که امروز در کنار همند و هر صفی وارث اون جریان پیوسته است که در طول تاریخ از آغاز تا اونها و از اونها تا ما و تا آینده جاری است. صحنه‌ای که ذهن آدم از نظر تاریخی و جغرافیایی متوجهش میشه وقتی به سراغ حسین میره و داستان او بین النهرینه
برای اینکه این نوشته روشن بشه بین النهرین رو باید توضیح بدم که مقصود چیست، چون هم به یک معنای عینی و واقعی گرفته شده و هم به معنای رمزی و نشانه‌ای. کربلا در بین النهرین، بین دو نهر فرات و دجله. وقتی میگیم بین النهرین ناگهان 7000 سال تاریخ به ذهن آدم میاد و وقتی جنگ میان دو سپاه را در کربلا میبینیم ناگهان بیادمون میاد که در این 7000 سال تاریخ در بین النهرین صحنه‌های بزرگ جنگ حق و باطل، جلاد بودن و انسان بودن اکثر در همین بین النهرین روی داده. و ناگهان به بین النهرین حسین اندیشیدن ذهن را میبره به بین النهرین تاریخ بشری اندیشیدن. و ناگهان این است که در طول تاریخ از آدم تا حسین و از حسین تا آخر زمان ستم دو جریان پیوسته روی در روی هم از یک منشأ که بشریت واحد باشه سرچشمه گرفته و با هم می جنگیده و در طول تاریخ در جنگ با هم در بستر زمان جریان داشته و بر نسل‌ها و عصرها و تمدن‌ها و جامعه‌ها می گذشتند. و این دو رود، این دو جریان، سیاهی، سپیدی، جنایت و شهادت، گاهی دور و گاهی نزدیکتر با هم می آمدند تا به بغداد رسیدند. هم از نظر جغرافیایی بغداد جایی است که دو رود فرات و دجله به هم نزدیک می شوند و هم از نظر تاریخی بغداد مرکز تمدن خلافت اسلامی است که در آن دروغ و فریب و جنایت و جلاد بودن در جامعه پیامبری و خلافت پیامبری بر اریکه ظلم و قتل می نشیند و بزرگترین دروغ تاریخ در بغداد روی می دهد. با اون هنگامی است که این دو جریان روشن پیوسته‌ای جدا از هم در طول تاریخ چنان به هم مخلوط میشه که با شناختنش برای توده‌های مردمی که در طول تاریخ قربانی ستم بودند دشوار است. این دو جریان پیوسته که در تاریخ وجود دارد و در بین النهرین 7000 سال وجود داره، ناگهان دو رودخانه‌ای را که از نظر جغرافیایی در همین سرزمین جاری است به ذهن میاره که گویی این دو رودخانه مظهری از اون دو جریان پیوسته جنایت و شهادت در طول تاریخه و دو جریان پیوسته‌ای که روی در روی هم می جنگند در طول زمان. این دو رود فرات و دجله نیز از یک منشأ سرچشمه می گیرند، از هم دور می شوند و به بغداد که می رسند و هم نزدیک می شوند و دو رود سیاه و سپید و جنایت و شهادت و حقیقت و باطل در اونجا چنان به هم مخلوط میشن که باز شناخته نمیشن از هم و شط العرب رو میسازن.
اونچه که به نام اسلام و اسلام عصر خلافت در تاریخ ساختن که شکل عرب خلافت بود و اسمش اسلام، ولی به هر حال سرنوشت محتوم تاریخ پیروزی و پیروزی حقیقت و عدالت و بالاخره دروغ ها و فریب ها نیز همچون جنایت ها به سامان نخواهد رسید و این دو جریان و این دو رود خروشانی که پیوسته با هم درگیرند به دریا میرسند. اونجا که برابری و اونجا که صلح و اونجا که زلال آب بشریت و فطرت انسانی بر هستی حکومت می‌کند. بنابراین این دو رودخانه نشانه‌ای از اون دو جریانی است که در طول تاریخ با هم درگیر بودند و عجیب است که هم بغداد مرکز خلافت در کنار دجله است و هم داستان حسین به عنوان بزرگترین فرمانده و فرمانده تاریخ علیه جنایت روی در روی دجله در کنار فرات. و با اجازه شما این متن رو میخوانم، چون همونطور که عرض کردم بسیاری از حرفهایی که در تاریخ، در جامعه، در انسانیت همه چیز داشتم اینجا به اشاره‌ای برگزار شده و گرداگرد خیمه های حسین همه عقاید و افکارم به چرخ آمده و با داستان او توجیه شده و اینی که یکایک نیاز به تفسیر داره. پیش چشمم را پرده ای از خون پوشیده است. البته همیشه باید در ذهن خانم ها آقایون باشه که این به عنوان یک مقاله نوشته شده، اون هم نه برای خوندن و نه برای چاپ کردن، و بلکه برای این که در اون لحظه و در اون شب نمیتوانستم ننویسم. پیش چشمم را پرده ای از خون پوشیده در سرزمین تاریخ بین النهرین. اون درود خویشاوند را میبینم، همونطور که دجله و فرات که با هم تضاد دائمی دارند از یک سرچشمه میگیرند. جنایت و شهادت و ستم و معصومیت و ظالم و مظلوم در طول تاریخ از یک منشأ که آدمند و آدم است سرچشمه میگیرند و این نظام زندگی است و این جبر ظالمانه بر زندگی است که ظالم میپرورد. در سرزمین تاریخ اون درود خویشاوند را میبینم که یک آب است و یک سرآغاز و شتابان به سوی یک مقصود دوتا میشوند. این درود هم تاریخ رو دارم میگم، هم بین النهرین رو. در یک آن هر دو معنا باید در ذهن زنده بشه. در سرزمین تاریخ اون درود خویشاوند را میبینم که یک آب است و یک سرآغاز و شتابان به سوی یک مقصود دوتا میشوند و در سیر خویش از هم دور میشوند و دورتر و نزدیکی های بغداد
به هم نزدیک می شوند و نزدیکتر و در انتهای سرزمین تاریخ به هم می پیوندند و یکی می شوند. شط العرب. و در پایان کار به آرامش یک نواخت نخستین می رسند در خلیج فارس، اما نه در جمود سنگستان. در آغاز بشریت هم خویشاوندی و برابری بوده، اما همچون برابری و صلحی که در یخچال‌های سرچشمه درودخانه حاکم است، یک برابری مرده. اما برابری که در انتهای تاریخ پس از پیروزی عدالت در جهان انسان و طبقات بشری حاکم میشه، یک برابری سیال و متحرک و زنده است. و در پایان کار به آرامش یک نواخت نخستین میرسند، اما نه در جمود سنگستان که در سیلان اقیانوس. از بلندی کوهستان‌های شمال در ارمنستان و ترکیه، از بلندی کوهستان‌های شمال و از دل یخچال‌هایی با هم سرازیر می‌شوند. و عجیبه که این رودخانه از اون بالا که میان پایین، مثل این که بر همه آثار تاریخ گذشته گذر دارد. از بلندی کوهستان‌های شمال و از دل یخچال‌هایی با هم سرازیر می‌شوند که خاطرات فسرده کشتی نوح در آرارات، آغاز منشأ گرفتن درودخانه، و در تاریخ ما هم نوح آغاز نشأت گرفتن نسل جدید بشری. کوهستان‌های شمال و از دل یخچال‌هایی با هم سرازیر می‌شوند که خاطرات فسرده کشتی نوح و غار اصحاب قدیم دقیانوس را در همین جا که با آزادی گریختند، در آغوش خود پنهان دارند. در مسیر دوگانه تاریخ از شهرهای جباران و پیامبران و کناره کاخها و کوهها، معبدها و شکنجهخانه‌ها و رنجها و گنجهای روم در شمال، روم شرقی، ترکیه فعلی، و آشور و کلده و اکاد و بابل و اور و نیپور، شهرهای ابراهیم در جنوب بین النهرین، و مدائن خسرو در کنار دجله، و بغداد خلیفه در کنار دجله، در کنار هم گهی دور و گهی نزدیک می‌گذرند و با خشم و خروش بسیار سکوت بیابان میان نواویس و کربلا را در هم می‌ریزند و سپس در بستر آرام خلیج با هم فرو می‌روند و لب فرو می‌بندند. پیش چشمم را پرده‌ای از خون پوشیده است. در میان هیاهوی مکرر و خاطر انگیز دجله و فرات، این دو خصم خویشاوندی که 7000 سال گام به گام با تاریخ هم سفرند،
غریو و غوغای تازه‌ای برپا. سواران وحشی آشور که غلامان و شکست خوردگان را از پا تا شانه زنده در زمین غرس می‌کردند. در همین بین النهرین و اونگاه بر مزرعه این چنین هولناک اسب می‌تاختند، از قبرستان خاموش تاریخ برشوریدند و از شمال بین النهرین سرازیر شدند. برج شگفت‌انگیز بابل را که در گذر قرنها فرو ریخته بود دوباره برکشیدند به نیروی اسلام به نام شمشیر جهاد و بیت المال مسلمین. برج شگفت‌انگیز بابل را که در گذر قرنها فرو ریخته بود دوباره برکشیدند سالهای 60 و 63 و کنگره‌هایش را ترمیم کردند و در پس هر دندانه‌ای پاسداران قدرت‌های هولناک کاخ‌ها و معبدها و گنجینه‌ها در کمین نشستند. بله، خدای بابل، بله، خدای بزرگ که قرنها سلطه جباران دین و دنیای بین النهرین را بر بردگان و بیگانگان و مستضعفان بیدین و دنیا، چون در اون نظام ها دین هم مال کسانی است که دنیادارانند. بل خدای بزرگ که قرنها سلطنت جباران دین و دنیای بین النهرین را بر بردگان و بیگانگان و مستضعفان بیدین و دنیا تقدس می بخشید و متولیان و حامیان خیش را بر گرده بیچارگان سوار می داشت و خلق را به نیروی طاعت خدایان آسمان به اطاعت خداوندان زمین می آورد، به معبد خویش که از عجایب هفتگانه جهان است بازگشته. در کربلا همه چیز تجدید ساختمان شده و باز بر سر گنج‌هایی که از وقف‌ها و نذرها و غارت‌ها و غنیمت‌های دشمن و دوست فراهم آورده بود همچون افعی زردی 7 سر حلقه زده. کاخ بخت النصر را از نو برافراشتند. پادشاه بابل که برده ساز بزرگ تاریخه و هزاران غلام را در آن دوباره به کار گماشتند. چهره‌های از یاد رفته دژخیمان و آدمخواران و زرندوزان معروف است که در پس دیوارهای قرون مدفون بودند دوباره نمایان شدند. بخت النصر بر تخت خویش بازگشته و اسیران آزاد شده را از عرض موعود رهایی بازگرداندند. او وعده هایی که اسلام میداد، اسلام نخستین برای رهایی توده و مردم را به مدینه آزادی برده بود، اینا همه باز به
سرزمین ستم و زندانهای ظلمت برگشتند و به زنجیرهای دیرین کشیدند. شهر اور، شهر ابراهیم در جنوب بین النهرین، شهر اور از زیر آوار تاریخ به در آمده و بتخانه اش را دوباره بنا کردند و اون بت بزرگ که ابراهیم بت شکن تبرش را بر گردن او آویخت تا جرم بتهایی را که شکسته بود به گردن او اندازد، بر پایه خیش باز ایستاده و فرمان داده است تا همه بتهای کوچک را ترمیم کنند و فرموده است تا اون خرمن آتش را که اون بار بر ابراهیم گل سرخ شده بود با هیمه های دیگری برافروزند. این تمام نوشته تفسیر زیارت وارثه که میدونین. سلام به تو ای حسین، ای وارث آدم برگزیده خدا، ای وارث نوح نبی خدا، ای وارث ابراهیم خلیل خدا، ای وارث موسی کلیم خدا، ای وارث عیسی روح خدا و ای وارث محمد حبیب خدا و ای وارث علی مرتضی ولی خدا. میبینیم حسین وارث یک تسلسل پیوسته تاریخ از آدم تا خودشه و اینه که در جنگ او تمام وراثت تاریخی خودش به صحنه آمدن، در کنارش ایستادن و تمام گذشتگان جلادها در برابرش نیز بیاری دشمنش ایستادن و فرموده است تا اکنون وارث ابراهیمه و فرموده است تا اون خرمن آتش را که اون بار بر ابراهیم گل سرخ شده بود با هیمه های دیگری برافروزند که این باز گل سرخ نشه بر ابراهیم، بر وارث ابراهیم. و بت شکن تاریخ را که بر خاندان خیش و خدایان دروغین آسمان و خداوندان راستین زمین خیش شوریده بود، با منجنیق دین در آتش تقدس افکنند. فتوا میگیرن علیه حسین، فتوای دین که باید کشته بشه برای احیای سنت رسول خدا. با منجنیق دین در آتش تقدس افکنند تا وارثان او بدانند که بتهای خرد را نمی باید شکست و اونگاه پیروز از شکست ابراهیم و ترمیم بتان شکسته و تجدید بنای معبد ویران خیش به همدستی و همداستانی راهبان و متولیان و وردخانان و واسطگان میان خلق و خدا و نگهبانان رسمی روح و اخلاق و سنت و عبادت که با مرگ این فرزند آشوبگر خارجی مذهب خاندان ابراهیم اکنون بر مسند ایمان و امان بازگشته‌اند، دستن در کار برافراشتن کاخ خدایی و پرجلال نمرود شده و مدائن دروازه های بسیارش را گشوده. مدائن این بر دجله است و بغداد روبروش اون بر. بغداد وارث مدائنه و مدائن دروازه های بسیارش را گشوده. در سال که امام حسین کشته میشه 40 سال پیشه که مسلمانان انقلابی
آمدن و مدائن رو فتح کردن. حالا مدائن فاتحین خودش رو داره قربانی میکنه و مدائن دروازه های بسیارش را گشوده است و تخمداران، اصطلاحات فردوسی، و تخمداران و اسواران، سوارکاران بزرگ منش ایران باستان، و دهگانان، زمینداران بزرگ ایران باستان، و موبدان، روحانیان ایران باستان. و مدائن دروازه های بسیارش را گشوده است و تخمداران و اسواران و دهگانان و موبدان که 40 سال پیش به شمشیر برهنگان و مردم بینان و بینژاد از هر سو فرا رفته بودند، اکنون به شهر باز آمدند. خسرو امامه پیغمبر بر سر، اکنون اسمش خلیفه. خسرو امامه پیغمبر بر سر با 40,000 شتری که بار مطبخ شاهی را میکشند. این آمار از طبریه. با 40,000 شتری که بار مطبخ شاهی را میکشند و 12,000 زیباروی حرم و هزاران خنیاگر و سرودخوان و رقاص و خیل غلامان و خواجگان و شاعران و دبیران و دلقکان و روحانیان و دیگر عمله خلوت و جلوت که 40 سال پیش از دم شمشیر برهنه سپهبد، برهنه سپاهی که شیر شتر و سوسمار نیز گرسنگیشان را پاسخ نمیتوانست گفت، گریخته بود، اکنون با شور ساز و آواز باربد و نکیسا وارد می شود و به جای این بندگان بیهنری که تخت کیان را آرزو کردند و شهریار گشتند، فردوسیه که به مسلمانان نخستین فحش میده که دیگه نژاد و بزرگی نیاید به کار، شود بنده بیهنر شهریار. ولی حالا درست شده، با هنرهای همیشه باز برگشتن، با شور ساز و آواز باربد و نکیسا وارد می شود و به جای این بندگان بیهنری که تخت کیان را آرزو کردند و شهریار گشتند، مردان نژاده خاندان بزرگ قارن که همه فرماندهان سپاه باید از آنان باشند آمدند تا مسندهای از دست رفته خیش را از توده بی‌تبار باز ستانند. پیشا پیش همه بر اسبانی بازین و برگ زرین و جواهر نشان و غلامان سیمین کمر 35 گنج خسرو پرویز را میبرند. یکیش اسمش گنج باد آورده است، باد برش آورده، اون بادایی که ملتی رو به باد داده برش گنج آورده. و آنک فرش بهارستان، همون فرشی که در مدائن مسلمین قطعه کردن، شرحش در طبری آمده و در مروج الذهب. و آنک فرش بهارستان زمینش نقره، برای همین بهارستان میگفتن اسمشه، زمینش نقره و خاکش طلا و چمنش زمرد و جویبارش لؤلؤ و مروارید و گلهایش همه از الماس و بالاخره همه از گوهرهای بادآورده میبرند تا کاخ کج مدائن را در دمشق فرش کنند. همه گنجها و فرشها و گنجینه‌های زر و سیم بادآورده را که در آن طوفان برباد دهنده 40 سال پیش
گرسنه ها و پا برهنه های عصیانگر عرب و عجم برده بودند و هر سکه‌ای و تکه‌ای به دست گمنام بی سر و پای افتاده بود که در خونش شرف، از اون شرفهایی که از طلاست و ننگ و در تبارش بزرگی نبود، همه را به شمشیر الله از حلقومشان برکشیدند، حتی اگر لقمه نانی شده بود در دهان طفلی یا جرعه شیری در پستان مادری. آسیابان بلخ را، آسیابان بلخ همون کسیه که یزگرد درازش کرد، و اون کسی که در مدینه عمر هم دراز کرد، اون هم اتفاقا آسیابانه. و این آسیابان ایرانی است که از ایران به خاطر عدالتی که در مدینه شنیده به مدینه اسلام پناه آورده. حالا عبدالله عمر شمشیر برکشیده و بی هیچ محاکمه‌ای همه ایرانیان بی نام و نشان که به مدینه پناه آوردن همه را قتل عام میکنه. این سمبل بازگشت ناگهانی تاریخ اسلام در همون نیم قرن اول. آسیابان بلخ را که در مدینه به دادخواهی آمده بود گرفتند و با همدستان و همدردانش بی هیچ داوری گردن زدند. حتی بچه اون کفاش را تو شاهنامه داره که در زمان انوشیروان خیلی عادل یک کفاشی بود، گفت من همه هستی میدم در موقعی که انوشیروان قرضه ملی میخواست از مردم برای جنگ با روم. این گفت همه هستی میدم، فقط اجازه بده حکومت که بچه من در مکتب سواد بیاموزه. این درخواست به قدری وحشتناک بود که مأمورین جز و حتی بزرگ مهر حکیم نتونست خودش اجازه بده. به عرض انوشیروان رسوندن و گفت که هرگز اگر که کفشگر زادگان نیز سواد بیاموزند دبیر میشوند و اونگاه شاهزادگان به دبیران نیازمندند و اونگاه نژاد و تبار بزرگان به نژاد پست ها نیازمند می شود و اونگاه همه چیز از میان می رود. این در زمان انوشیروان عادله. در موقع فتح اسلام من فکر می کنم همین بچه‌ای که زمان انوشیروان نگذاشتنش درس بخوانه و عقده‌ای شده، حالا مسلماً در آزادی اسلام چه عقده گشایی میکنه، اما چه امیدی که زود به باد رفت. حتی بچه اون کفاش را که به رغم حکم انوشهروان دادگر و رأی بزرگ مهر فرزانه در کنار فرزندان دبیران به آموختن دست یازیده بود، چون دیگه اونا رفته بودن، باز 2 مرتبه از مکتب بیرون کشیدن و درفش کفاشی پدر را به دستش باز دادند و خودش را به مولایی نژاد برتر بردند و پدرش را به تهمت بددینی کشتند و ثروتش را به غنیمت جهاد ربودند و مادرش را به کنیزی در بازارهای دور فروختند. اسلام سال 60 شگفتا سرهای بریده 20,000 مزدکی قربانیان عدل الهی دوباره بر سر نیزه ها نمودار شده. زنجیر عدل نوشیروانی را از دارالخلافه امیر مؤمنان آویختند و بازماندگان مظلوم و
و ساده دل اون تنها خری که اون را باور کرده بود به دادخواهی بر آن گرد آمدند. این هم وارث همون خراج اون زنجیر عدل باور کرده بود. موبدان غبار غم و شکست از چهره زدودند و اون نور هولناک اهورایی از چهرهشون ساطع شده است و با رداهای بلند مجلل و ریشهای بلند مرسل از نهانگاه‌های سیاهشون دوباره بیرون ریختند و به دنبال موبدان، موبد اسمش حالا قاضی القضات، با شور ایمان به سوی مساجد می شتابند. آتشگاه‌ها رو خاموش کردن، اسمش گذاشتن مسجد. موبدان رو اسمشون رو عوض کردن، گذاشتن قاضی و امام و روحانی. به سوی مساجد می شتابند تا آتشگاه‌های سرد و خاموش را دوباره گرم کنند و شعله‌های فریب شرک را که با طوفان توحید یک بار فرو مرده بود دوباره با دم افسونگر خود در محراب برافروزند تا اهریمن را که از قله ملکوت آفریدگاری، در مذهب زردشت اهریمن خودش یک خدای حسابیه دیگه، آفریننده نیمی بیشتر از جهانه و نیمی بیشتر از انسانه و قوی‌تر از اهورامزدا، اما در اسلام کوچک میشه، ضعیف میشه، ولی دو مرتبه در این دوره بر اریکه قدرت و حتی حکومت همه انسانها و همه جامعه باز بالا میره. و تا اهریمن را که از قله ملکوت آفریدگاری و خداوندی نیم بیشتر عالم و آدم و شرکت و رقابت با اهورامزدا در اسلام سقوط کرده بود و آفریده شده بود، عاجز و وسوسه‌گر، پنهان در اندرون من و تو و پیدا در سیمای اهورای موبد و موبدان موبد، دوباره باز به مقام خداوندگاری جهان برکشد. الله که اهورای همه هستی بود و خویشاوند انسان و همه در برابرش برابر و او همه در کنار مردم و توده بی صاحب خانواده او، ناموس او و او برای خانوادهش از همه مهربانتر و در برابر ناموسش متعصبتر و در چشمش نژادها و تبارها همه یکی، مردم و مردم در مذهبش همه دوتا، پاک و ناپاک. و دشمن زر و زور و تزویر و بیش از همه خشمگین از این سومی، مظاهر تزویر به نام مذهب. مثله که مثل الکلب، به اینا که میرسه قرآن عصبانیه دیگه. مثلهم که مثل الحمار. اکنون همین الله ره، سیمای این الله ره در ذهنها تو جامعه، اکنون او را به زور جهاد و زر زکات و زهد امام از صحنها بردن و بر جای او شرک شومی را
که متولیان رسمی دین از توحید ابراهیم و موسی و عیسی و زردشت ساخته بودند باز آوردند. ثنویت، دو خدایی، ثنویت را قبای مشیت الله پوشیدند. اون موقع دو تا خدا بود، خدای خیر و خدای شر. حالا در نظام بنی امیه یک خداست، نصف خیر نصف شره. خدای توحید اموی. ثنویت را قبای مشیت الله پوشیدند تا ثنویت، دوگانگی آریایی و نجس، عرب و عجم، حاکم و محکوم، آزاد برده تقدس یابد و تثلیث خدایی را به زنجیر تقدیر الهی استوار بستند تا نور خدای یگانه آسمان را بر چهره طبقه یگانه خداوندان سگانه زمین بتابانند. طبقه یگانه خداوندان سگانه، خداوندان زر، زور و مذهب دروغین. آتشکده آذرگشنف را، آتشکده زردشت، آتشکده آذرگشنف را در آذربایجان دوباره برپا کردند. در ایران باستان 3 تا آتشکده بوده، یکی در رضائیه بوده، یکی در استخر فارس بوده، یکی در مهر به نام آذر برزین مهر. اون که آتش اهورایی که در رضائیه بوده، آذربایجان بوده، مظهر قدرتمندان شاهزادگانه. اون که در فارس بوده اسمش خرینه، مظهر موبدان و روحانیان دین زردشته. اون که در مهر به اسم آذر برزین مهر، مظهر فئودالها و قدرتمندانه. مردم بی آتش و بی فروغ اهورایی هستند. آتشکده آذرگشنف را در آذربایجان دوباره برپا کردند تا آتش کیخسرو، آتش اهورایی ویژه ملک را در آن بیفروزند و آتشکده خرین یا خره پارس را، اسمش خره یا خرینه، از ابراهیم پور داود بریم بپرسیم برای و آتشکده خرین یا خره در پارس را تا آتش اهورایی ویژه روحانی را در آن باز مشتعل سازند و آتشکده مهر را در کوه ریوند تا آتش اهورایی برزین مهر ویژه مالک را در آن دوباره زنده کنند و اینک باز همان آتش تثلیث اهریمنی که با نخستین دم اون کودک خاندان ابراهیم ناگهان فرو مرده بود، اکنون به حیله ائمه توحید در محراب الله جان دوباره گرفته است. به بالای 50% از تمامی زمینهای مردم را که خسروان و انوشروان عادل به پاس یاری موبدان دین بهی در نابودی سوسدینان اشکانی و پیروزی سلطنت اهورایی فرزندان ساسان خدای موبد معبد استخر و به مزد قتل عام یک روزه 20,000 مزدکی، یعنی کافران مذهب مالکیت و کنز و رافضان سنت اشرافیت و فقر. به شیعه هم گفتن رافضی، راست میگه، رافض سنت هم هستن، اما سنت تاریخ، سنت اشرافیت و فقر. وقف کنشت ها کرده بودند، اکنون در ازای قتل عام کسانی که سر از بیعت با خلیفه رسول پیچیده اند و بر حکومت نماینده الله خروج کرده اند و مال الله و حکم الله و سبیل الله را مال مردم و حکومت مردم و راه مردم میخوانند، نه نمایندگان مردم،
و نمایندگان خدا همه را به مروجان سنت پیامبر و حامیان مذهب ابراهیم خلیل به پاداش دادند. حسین امثال اینا خارجی هست، خارجی مذهب هست. اون ملاهایی که دور بر کاخ سبز معاویه میچرخن اونها حامیان سنت خلیل هست. هیاهوی تازه دجله و فرات به گوش نیل رسیده است. بلعم باعورا روحانی بزرگ سر از نیل برداشته و غبار مرگ از چهره شسته و نور روحانیتی که به ید بیضای اون چوپان آواره انقلابی در او مرده بود جان گرفته. بر موسی پیروز میشه، اینک وارث موسی در برابرشه. و شتابان به سوی اهرام رفته و با دم افسونگر خیش در کالبد فرعون دمیده. همیشه بلعم باعورها هستند که فرعونها را 2 مرتبه زنده میکنند. به همین دلیل که اینها هستند که تن فرعون را مومیایی کردند تا همیشه زنده بمانند و در هر قرنی 2 مرتبه در اونها بدمن و احیا بشن. بلعم باعورا روحانی بزرگ سر از نیل برداشته و غبار مرگ از چهره شسته و نور روحانیتی که به ید بیضای اون چوپان آواره انقلابی در اودم مرده بود جان گرفته و شتابان به سوی اهرام رفته و با دم افزونگر خیش در کالبد فرعون دمیده و کالبد او را که صنعتگران مذهب مومیایی کردند تا برای همه بعثتها و نهضتها نگاه دارند و در هر دوره‌ای دوباره برانگیزند به اعجاز روحانیت خیش روح دوباره بخشیده و پس از 2000 سال و اند از زیر اهرام به نیروی نجات بخش دین نجاتش داده است و هر دو از زیر اون دخمه تاریخ برون آمدند، بلعم و فرعون. و بلعم به علم غیبی و نور قدسی و حکمت الهی و بارقه اشراقی و عصای موسیی خیش الان در سال 60 عصای موسی در دست بلعم باعوره. شط العربه. و عصای موسیی خیش دهان فروبسته خاک را باز یافته و فرعون به امامت او و قدرت خلافت خیش آن را شکافته و شریک سومشان را قارون که زمین به نیاز بردگان عاصی و امامت چوپان انقلابی و اراده خدایشان فرو بلعیده بود از سینه خاک برکشیده و اینک هر سه بر جای خیش بازگشتند با نامهای تازه و دامهای تازه تر. ید بیضای موسی بر شانه فرعون ذوالنورین، عثمان اسمش ذوالنورینه، وارث فرعون. ید بیضای موسی بر شانه فرعون ذوالنورین، چوب دستی باطل و سحر موسی در دست ابو موسی وارث بلعم، گردن گوساله زرین سامری، حلقوم گلدسته طلای مسجد و گنجینه قارون، نامش بیت المال، مال الله. پس الله
همون قارون. قبطیان نژاد فرعونی هستند و سبطیان نژاد موسایی، که همین اصطلاح در داستان امام حسین هم طرحه. قبطیان را که در نیل غرق شده بودند نمیبینی که اکنون از لای و لجن باز کشیدند و سبطیان را به شکنجه و اسارت جاهلی کشوندند و در شکنجه خانه های الله عذاب گناه آزادی بیدوامشون را میکشانند. خانواده و کیفر تلاشی را که برای آزادی مردم بی فخر و بی تبار کرده بودند و نمی بینی که موسی اون که چوپانی را بر شهزادگی برگزید و آوارگی و گرسنگی صحرا را بر آرامش و پرورش دربار و چرانیدن گوسفندان شعیب را در کویر سینا بر چریدن با گوسفندان پروار فرعون در کرانه نیل و اونگاه در چوخه پشمی فقر با چوب دستی گهدار و خشن چوپانی مبعوث ناگهان یک تنه از صحرا بر کاخ سبز نیل حمله برد و بر خداوند مردم انا ربکم الاعلی و خداوندگار خویش شورید و قارون را زنده در خاک فرو برد و فرعون را زنده در آب و ساحران مردم فریب را و سامری گاوساز را و بلعم دینباز را زنده در دخمه معابدشون دفن کرد و قوم اسیر را به سوی آزادی کوش داد تا در ارض موعود بر خرابه قصرهای قدرت و گنجینه‌های غارت و معبدهای زرار و ذلت مدینه خدای مردم را بنا کند و امت توحید خدا و توحید خلق را. و اکنون این سبطی تنها را نمی بینی که از مدینه قبطیان گریخته. مدینه حالا مال قبطیان دیگه، مدینه النبی نیست. و اکنون همین سبطی تنها را نمی بینی که از مدینه قبطیان گریخته و سر در کویر غربت و شکست و آوارگی فرو برده و همچون سفینه‌ای بر دریای رملهای سوزانی که از تهامه سیاه تا فرات سرخ گسترده است به سوی مرگ می شتابد. تنها و بی امید، گریزان از سیل عالمگیر سیاهی که پیش از همه سرزمین بطحا را در خود فرو برده است، می رود تا در سرزمین نوح بمیرد. بین النهرین، سرزمین نوح. می رود تا در سرزمین نوح بمیرد که وارث نوح است. از پی خیل الله، عمر سعد نمی گفت یا خیل الله ارکبی، از پیش خیل الله به امامت فرعون و ملأ و ساحران در تعقیبش و در پیش گرگان یوسف هار شده از خونهایی که در جهاد و زکات از دشمن دوست آشامیدند به انتظارش. بار سنگین امانت آدم، بار سنگین وراثت آدم بر دوش
گردنبند زیبنده مرگ بر گردن. خودش میگه خط الموت علی ولد آدم مخط القلادة علی جید الفتى.